بهار آمد ز عمرم باز یک سال دیگر بگذشت. تمام زندگی آهسته از پیش نظر بگذشت. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند. اینک در کهندیار عزیز ما باز امروز فصل بهار نازنین قدم میزند و طبیعت از خواب ناز بیدار می شود. با ماندن دیگ سمنک مردم سربلند جمهوری تاجیکستان و بیرون از آن جشن نوروزی را با یک شکوه و شهامت خاصه تجلیل می کنند. تماشابینان عزیز و ارجمند، اینک متوجه باشید به مصاحبه های همکاران ما از جشن نوروزی. ایام ربیع و عید نوروز آمد. نوروز شد و با خلق نوروز آمد. طفلان دبستان همه گشتند آزاد. آزادی نوروز از نوروز آمد. من روی تو را بینم و نوروز کنم. شب را به سر سنگ سیاه روز کنم. شبم به سر سنگ سیاه روز نشد. جانک ما فدای یار دلسوز کنم. نوروز من از پشت در خانه گذشت. نوروز من از پشت در خانه گذشت. هوشیار من ببین چو دیوانه گذشت. حال دل من فقط زلیخا داند. پس یوسف مستی من ز افسانه گذشت. نوروزتان فیروز باد. هر روزتان نوروز باد. آی من بلبلم و بهار دوست می‌دارم. و دیلا دیلا دیله و دیلا دیلا دیل. آی سه برگه و لاله زار دوست می‌دارم. و دیلا دیله و دیلا دیلا دیل. آی سه برگه و لاله زار در باغی شما. و دیلا دیلا دیله و دیلا دیلا دیل. آی سوگند میخورم شما را دوست میدارم. دیلا دیلا دیله و دیلا دیلا دیل. و دیلا دیلا دیله و دیلا دیلا دیل. من امروز خیلی که به همگان معلوم است جشن نوروز عجم خیلی که میگویند به هر کس خاطری جمع است، به او هر روز نوروز است. من خوشبختانه در زیر آسمان صاف تنجی آرامی تاجیکستان عزیزمان همه تنتنه های نوروزی را آغاز کردند. من از نام تمام کلکتیو بسیار نفره کالج آموزگاری شهر پنجکین تمام مردم شریف تاجیکستان را با این عید جهانی از صمیم قلب تبریک و مبارکباد میگویم. بگذار همیشه همین خیل شادی های و سروری تمام مردم تاجیک زیر زمزمه باشد و خواهان آنم که همیشه در زیر پرتوی سخنرانی های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان همه وقت سخنان آن کس را سرمشق کار خود نماییم و از دل و جان این نوروزی بهار را خوش و خرسندانه به سر بریم. سمنه که نه حلاوتی جا می آید از تو به بهارا شبار نشسته خرسند و خوشا مادرم تو را می پسد آخو. نوروز نبارا بچهچکا فراوان به میشمایا گرم نوروز مورد. من صمد و شوکت سرور مکتب سنتی بچگان شهر پنجکین. من امروز خوشبختانه اهل جامعه شهر پنجکین بخشیده به عید نوروز کارخانه شهر ناحیه من دیگ سمنک ماندیم. از آن جمله اهل کارمندان بخش فرهنگ شهر پنجکین، کای فرهنگ، مکتب صنعت، تمام اهل هنر شهر پنجکین و نیت بخشیده به عید نوروز خجستپای دیگ سمنک ماندیم. من از نام اهل هنر شهر پنجکین تمام مردم تاجیکستان از آن جمله مردم شهر دیهات شهر پنجکین با فرارسی نوروز خجستپای تبریک می‌نمایم. با آنها خوشبختی، تنی صحت، دسترخوان پرناز و نعمت،
خداوند تمام کار شما فیض و برکت یاد، تنی صحت خاطر جمعیت یاد. چطوری که میگویند ای خداوند زمین و آسمان تا به نوروز دیگر ما را رسان. نوروزتان مبارک باشد همدیاران عزیز. دوستان گرامی، من امروز ما کلکتیو مرکز سلامتی شهر در اینجا جمع آمدیم که سومنک مانیم، سومنک نوروزی. از خدای تعالی امید داریم به همه تمام انسانیت روی دنیا پیش از همه تنی صحت و سالم، عمر دراز، رزق فراز با کارهایشان موفقیت‌های بی‌نظیر آرزومندیم. بگذار بهار امساله بهار پرفیض باشد، با کار دهقان برکت یاد. همه به عمر دراز، رزق فراز می‌طلبیم، کشایش کار می‌طلبیم. نوروزتان مبارک باشد. باز یک بار دیگر تبریکات از نام مرکز سلامتی شهری. من بابا خان و پروینه معاون دیرکتور اوید به تربیت مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی شهر پنجکن می باشم. خیلی که به همه ما و شما معلوم است با تشبث اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت عید نوروز یکی از عیدهای جهانی می باشد که در سراسر کشور این عید بین المللی نوروز را جشن میگیرند. من از نام خودم، از نام دیرکتور مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی شهر پنجکن تمام ساکنان شهر و دهات پنجکن را با آمد نوروز عجم تبریک گفته به هر یکی شما سربلندی خانه آبادی را تمنا دارم. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. من رئیس محله بویمراد خالمرادوف از نام خودم، از نام تمام رئیسای محله های شهر پنجکن همه خلق پنجکن تاجیکستان رو در این نوروزی مبارکباد میگویم. من رحمت به رئیس شهر، به رئیس ولایت، به جناب عالی که چنین تنتنه های نوروزی رو برپا کردن که در جهان همه جشن میگیریم. با تمام خلق تاجیکستان تبریک میکنم. بگذار همه وقت تاجیکستان تنج باشد، همه خرسندانه زندگانی کنه. بهار آمد، گلی سوسن قطار آمد، به دهقان وقتی کار آمد، بهاری نو مبارک باد. بهار آمد به نگروزی، بچین گلهای نوروزی، بپش تاقی زردوزی، بهاری نو مبارک باد. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد، نوروزتان مبارک همدیاران عزیز. نوروز شد و نوری کوشنگ برآمد، بلبل به تماشای گریچنگ برآمد، برآمد هوا جمله بکردن پرواز، مرغی دل من از قفس سنگ برآمد. السلام علیکم ساکنان شهر پنجکن. من امروز همه شما را به عید نوروز، به عید نوروز عجم تبریک و مبارکباد نموده از نام خودم و از نام گروه شهر پنجکن پیروان ملت همه شما را تبریک و مبارکباد نموده و این چنین مهاجران در دور بوده را که به همین روز عید نوروز تبریک و مبارکباد نموده و همه شما صحت سلامتی برای کار و به کارهایتان موفقیت های کلان را تمنا دارم.
سومنک در دیگ ما دفچه زنیم، دیگران در خواب ما کفچه زنیم. تماشاچیان عزیز ارجمند، اینک جشن‌های نوروزه ادامه دارد. گزارش را برای شما آماده و پیشکش نمودند مؤلف دلشاد حلیم و کارمندان جهانگیر طالبی، بهرالله بازارов و شاه حسین صالحов. به همه شما هموطنان عزیز جشن نوروز عالم افروز را صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده به هر یکی شما سلامتی، سربلندی و برای کار و موفقیت ها تمنا دارم. نوروز شد و لاله خوشرنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد.